من میرم به حنا سر بزنم. زینب حواسش به اون هست. شما حواستون به اسد باشه که غذا نمیخوره. من بهش گفتم غذا بخوره، شاید میل نداره. شما هم همینطوری راحت نشستین. آره؟ به عنوان مادر اومدین براش مادری کنین. کمال صبحانه‌تو بخور. اسد چی میخوری؟ راستش میدونی منم از صبحونه خوشم نیومد. دارم فکر میکنم که آره امروز تخم مرغ بخوریم. منم تخم مرغ آب پز میخورم. خب اگه تو تخم مرغ رو بخوری من چی بخورم؟ نمیدونم. نه نمیشه، من تخم مرغ میخوام. خب منم میخوام. همشو خوردی که. راضیه چای بیار. باشه اومدم. دختر آب. باشه بشین الان برات میارم. امروز میخواستم برم وکیل رو ببینم. انشالله امروز پرونده رو باز میکنیم. ترلان اون ازدواج کرد. اون؟ کیو میگی؟ افضل دیگه. افضل؟ کی؟ عالیه، این که خیلی خوب شد برامون. ببینم تو چی داری میگی؟ پروندهمون قوی میشه. وقتی مادر زنده باشه بچه ها اصلا نمیتونن پیش نامادری بمونن. این پرونده رو خیلی راحت برنده میشین. اصلا نگران نباشین. آره واقعا حرف خوبی زدی. این یعنی برنده شدنت 100%. اصلا برم به درک. من بچه نمیخوام، خودش بزرگ کنه. پس چی کار میکنی؟ منم ازدواج میکنم. ازدواج؟ آره. شب چی برات بیارم؟ پیتزا. خداحافظ. میخوای چیزی بگی؟ بذار پیش زینب بمونه. چی؟ نمیتونم بهت اعتماد کنم. یا شاید در رابطه با حنا نمیتونم اعتماد کنم. من میخوام ازدواج کنم. ازدواج؟ آره ازدواج. این دختر دیوونه شده. عقلشو از دست داده، هیچی تو سرش نیست. راست میگه. دیگه دارم عقلمو از دست میدم. اینجا برای مجرد و شوهر پیدا نمیشه. تو از کجا پیدا میکنی؟ ما بچه ها که برای به دست آوردنشون تصمیم گرفته بودی همه دادگاهی توی شهر رو سر بزنی چی؟ آهان بچه ها؟ خب که چی؟ ازدواج کنم بچه هم میارم. من که هیچی هنوز از دست ندادم. آقا خیلی دوست داشتن که وقتی خونه بیان ترلان خانم آرایش کرده و مرتب ازشون استقبال کنه، ولی برعکس ترلان خانم با لباسهای ژولیده و نامنظم از آقا استقبال میکردن. سلام، خوش اومد. علیک السلام. میخوای جایی بری؟ از الان بگم من جایی نمیرم ها. نه، همینجوری حاضر شدم.
اگه بهت بگم دیگه هیچ وقت این رنگو نپوش، بازم به حرفم گوش میدی؟ जैसे